اندازه تو فکرم نیست، پیش تو حال و روز من. چه قشنگه، یه دست قرآن یه دست ستم آوردی روبروی گنبدش. آخ آقا ببین دستم خالیه، می و جام و سبو امام رضا، آمدم روبرو امام رضا. این برا خودمه. آبروی مرا خریدی باز، شاه با آبرو امام رضا. با وفا بعد از این همه گریه، جان آقا نه نگو. علی ابن موسی چه عزیز و چه محترم هستم، پیش سلطان ذوالکرم هستم. عمر من پای من حساب نشد، لحظاتی که در حرم هستم. امام رضا خیلی مهمون داری امشب، از همان روز اول دیدار فکر آن روز آخرم هستم. زائر تو شدم به جای همه، التماس دعا به جای همه. بذار حرف دلم رو بزنم، به احترامت همه قیام کردن آقا. لطف بر زخم روی بالم کن، زحمتت دادم حلالم کن. جنس دکان خود حسابم کن. آقا خس این خانه‌ات هم از تو دارم تا قیامت. ای رضا جان سر ز خاکت بر ندارم. میخوای معرفی کنی خودتو؟ بسم الله. تو خوبی من بدم، به این در آمدم. به این قسم آقا حساسن، به جان فاطمه مکن آقا ردم. به یاد لحظه ای که یتململ و کتململ السلیم، دیدم آقا مثل مار گزیده به خودش میپیچه. ای غریب آقا، شاید دیگه قسمتم نشه بیام حرم آقا. بذار پس بگم دلم آروم بشه. اما مردم تا خبر شهادتتون رو شنیدن ریختن، زنان نوغان غوغا کردن، مهریه ها رو بخشیدن. گفتن امام رضا کسی رو نداره، بریم زیر جنازش رو بگیریم غریب نوازی کنن. اما آقا خودتون فرمودید هر کی خواست گریه کنه در عالم برگردانم. از سائلان مشهد و جمع کرانم. القوس القوس الامان یا ابن جانم ادرکنی یا صاحب زمان یا ابن الزهرا. ادرکنی یا صاحب زمان یا ابن
الذکر یا صاحب زمان. همه بگن یه بنده دیگه با یا علی. سودای تو شد از 14 نفر از در سراغ نداشته امشب. اگه ما رو برمیگردونی امام رضا رو که برنمیگردونی، اگه جواب ما رو نمیدی جواب امام رضا رو که میدی یا الله. خدا نمیدونیم تو الان حوایجمون برآورده شده یا نه، نمیدونیم دونستیم با تو در خودت توبه کنیم یا نه، نمیدونیم آیا تو ما رو قبول کردی یا نه. خدا آخرین نفس میخوایم صدات بزنیم یا الله، دیگه غیر از هم صدا بزنیم با اینجا. اگر جوابمون رو ندادی با این صدای آخر جوابمون رو بده. بسمک العظیم الاعظم العز الجل الاکرم الهی به فاطمة و ابیها و بعلها و بنیها لا سیما ولدها المنتظر المهدی یا الله. چاره بیچاره کن یا الله، دوای دردمندان یا